نام خدا و عرض سلام احترام به خدمت شما بینندای عزیز. دوستان نازنین، خوشحالیم که یک روز دیگری فرا رسید که در خدمت شما باشیم. بینندای نازنین، یک برادر به نام نثار احمد جان بلوچ از کشور امریکا به مبلغ 25,000 افغانی پول روان کردن که به 5 فامیل ما برنج و روغن میگیریم، میبریم به این مسکینا توزیع میکنیم. بینندای نازنین، هر برادر که هر همشیری که به این مسکینا کمک کنم به جلو همی دوربین ما میاریم به سند و ثبوت برای از این مسلمان ها تسلیم میدیم. فعلا ما به داخل فروشگاه آمدیم و یواش یواش اینا رو خرید میکنیم. شما خواهشمندیم که تا اخیر برنامه همراه ما باشیم. 5 فامیل مشاهده کنید که ما مرتب منظم از نخود، لوبی، برنج، روغن همه چیز میگیریم و ان شاء الله میریم به زو سمت. از شما خواهشمندیم که دنبال کنیم ما. خب بینندای نازنین، طوری که پیشتر گفتم ما آمدیم به سمت از این مسکینا دیگه به 5 فامیل ای برادر کمک کردن که به مبلغ 5,000 افغانی، یعنی 5 فامیل 25,000 افغانی ای برادر ما نثار احمد جان بلوچ از کشور آمریکا انا که پول روان کردم. ما به 5 فامیل گرفتیم که دیگه به داخل موتر و بالاخره اینا هم اینجگاه انا برای کاکا تسلیم میدیم. کاکا جان، نثار احمد جان بلوچ برای شما این کار خدا واسه با بابت ماه مبارک رمضان برای شما کمک کردم، چی گفتنی داریم؟ خیر بینم، تشکر میکنم از اینا، زنده باشم. خدا اونا رو عمر بده، مال اینا رو خدا اضاف کنه، خدا چند برابر به اینا بده که مثل ما وری مثل مسکین ها کمک میکنم اینا. خب بینندای نازنین،
از این مکان میریم یک جای دیگه. از شما خواهشمندیم که همراه ما باشیم. خب بیننده‌های نازنین، آمدیم باز به داخل یک خانه دیگه در کنار یک مادر که باور کنیم این زندگی از اینا رو ببینین دل شما او میشه. با خدا هر جا میریم از جا دیگه بدتره. ما 2 دفعه آمدیم، از صبح تا به حال 2 دفعه به این در سرا سرگردون شدیم. اینا با ماه مبارک رمضان ما از اینا پرسان میکنن که کجا بودیم. شما نگاه کنید که اینا چی میگن که سیاست دهن بروزه به کجا میدن. مادر جان مونده نباشید. سلام، شما خوبین؟ بچه خوبه. از صبح برفته بودم بر رخشی بر شام مردم بشوروندم ایدیه به مزدوری حال بیامدم. چند به شما دادم از صبح؟ از صبح تا حال ساعت 20 روپیه. صبح سحری کردم برفتم همین رو بیامدم بخورم. ای خدا خیلی سخته. خدای پاک بر شما مادر جان کمک کنه. از طرف نثار احمد جان بلوچ به 5 فامیل به 5 فامیل مادر جان کمک کردن. 12 قلم جنس به شما آوردیم. خیر بینم خدا. فهمیدین؟ 12 قلم جنس روغن برنج، رب، نمک، قروت، چای سیاه، ماش، لوبیا، پودر، مای زرچوب، مکرنی، صابونه. مادر جان 12 قلم جنسه. خیر بینی. ما به جلو همین دوربین به سند و اسناد برای این مسکینات کمک میکنیم. خدای پاک برای شما بازرت و آخرت مزد بده. همراه ما باشیم، برنامه ما ادامه داره. بیننده‌های نازنین، شما نگاه کنیم در از این خانه، شما نگاه کنیم این یک رقم جای اصلا تعجب میکنیم به خدا. اصلا اینجا جا قابل شیشتن نی. اینا بگرفتن خود از اینا این تاقه بکندم، همین که معلوم میشه تاقه بکندم و بالاخره یک دروازگاه که اینجا بشونم داخل از این خونه زندگی این خرابه کنیه. بیننده‌های نازنین، به مثل همین برادر نثار احمد جان از شما خواهشمند ماه مبارک رمضان به زیت مسکینا کمک کنیم. خدای پاک با آخرت و آخرت برای شما مزد بده. پول چرک دست بیننده‌های عزیز، هر چی که ما و شما پیدا کنیم گم میشه، اما با آخرت ما و شما به کار داریم. یک سبابه. شما نگاه کنیم داخل خونه، داخل سرای مخروبه خرابه، اینا هم مجبوری آمدم. کاکا جان چلو شو برلمه، چلو شو یا الله. همین جگاه کشته آدم بالا شیرون میمونه. بیننده‌های نازنین، بسیار جای گندیه، بسیار جای قابل شیشتن نیه، واقعیت نیه خدایی. ما جایی که میریم به مثل این جگاه دیگه، ما از این جگاه دیگه بیچاره تر و پریشون تر دیگه به می مدت تال ندیدیم. حقیقت به شما بگم. خاله جان چند نفر خرج خوریم؟ 6 نفر. خب خود شما خرج زندگی را کجا میاره؟ نونوی میکنم، رخشویی میکنم دیگه، خرج میناره میته بیایم پیدا میکنم. چیکار کنم دیگه؟ حدودا روز چند نمیدم برای شما؟ 100 روپی 50 روپی دیگه، از بیشتر میدم دیگه. از صبح تا شب جیگر تور میکنم، آخرم 100 روپی یا 50 روپی. و انکا کلیو خدا باشه اگه یکنیم ساعتی بده، اگه نده کوی چی. خاله جان پیار از اولادا شما کجا؟ پیار از معتاد بیده، گم شده، خودی خبر خورداره، رد گم برفته. چی مدت میشه؟ 1 سال 1.5 سال میشه دیگه رد گم برفته.
نونوایی میکنم، رخشی میکنم، خرج اینا رو پیدا میکنم. خاله جان جا دیگه میگیم نبوده به نظری شما آخه اینجا زندگی نمیشه اینجا به داخل از این خراب کنه این دروازه نداره آخه شما نگاه کنیم یک خونه شما بگرفتیم گلار برو هم کردیم یک رقم خونه ما با عمر خایقت ندیدم. شما میتونم میگیم هنوزه میکنم مسلمان ها بپوشیدم میبالی می دوتا چویی بنداختم بپوشیدم باور به خدا کنی به ما روزه یعنی مورا به زبان و به وزیرو و طارت خدایو دندون خورد بکشیدم پیش دندون به امبور پلاس بکشیدم که به عذاب بیدم 7 شون دو روز به میخونه لاغ میزدم یک دونه گلی به ما پیش دندون به امبور پلاس بکشیدم که به عذاب بیدم 7 شون دو روز به میخونه لاغ میزدم یک دونه گلی به ما مسر نشده دندون خو قرار به امبور پلاس به 3 روز 4 روز که تا یک دندون یا پیش دند بکندم. مادر جان شما کسی نداریم بدون از پدر بچه ها حال کناک و گم شدم رفتم شما برادر نه دیگه براره هم داریم براره به ایران برار جو. تشکر از شما. تشکر از شما تشکر از لطف شما. خدا واسه هر مسلمانی هر خواری هر برادری که کمک میکنه خداوند ما ذاخرت و آخرت بشه بده. این دنیا که هر چی بخوری و بپیشی معلوم نمیشه. کاش که خداوند به عملم خود میتونم با خدا و با کلامت اعتقاد کنی که از مسافر درس دارم میای شیو خور گوشنه نگاه میدارم همین لقمه خوربا میدم با مسافر. زنده باشیم خدا به شما بده. خب بینندای عزیز آمدیم بازم به داخل یک خانه در کنار مادری هستین که اینا واقعا 5 نفر خرچ خورم کسی رم ندارم یک بچی دارم میگم گری داره به میدونبار کار میکنه انا خرج زندگی رو بالاخره با مشکلات تیر میکنم. مادر جان مونده نباشین. سلامت باشین برادر. ساعت شما خوبه؟ خوب شکر شما خوبین برادر. سلامت باشین. مادر جان چند نفر خرچ خورین؟ 5 نفر خرچ خوریم. خب دستیاری شما بچه شما چی کسب داره؟ میدون بار گری داره گری داره بارا مردم رو میبره. پیار بچه ها کجا هم؟ شهید شدن 5 شدن جلو طالبا شهید شدن یک رو جلوتر. خدا بیامرزه. مادر جان این خونه خیلی نام هم بزده چند کرا میدیم؟ 2,500. 2,500. بله. خود شما چی کار میکنین خاله جان؟ خود می بیکار فلج از پا خونه هیچ کار کردن نمیتونم برای دروغ هم نمیگم راست طاقت خداوند میگم. راست میگم مادر جان. خب این بچگاه شما که گری دارم مثلا رو چندی کار میکنن؟ روز 100 به 50 بیشتر کار نمیکنم برای مادر جان از طرف یک برادری از کشور امریکا به 5 فامیل کمک کردم. شما از مردم از آدمای خیر خصوصا همشیرا چی خواهشی چی توقعی دارین چه کار کنم به حق شما؟ باقی ما نکم چیز دارم اما همکاری کنم کمک کنم بیوزن یا چیزی ندارم شوم شهید شده بچه مزدور کاریه. بینندای نازنین خونگاهی که گفتم یک جوانی که واقعا جای تاسف مایوس شدیم واقعا شما نگاه کنید که این مسلمون معلولم که باز از اینا پرسان میکنیم که موضوع به سر چی بوده اینا پا خورد دو بار دست دادم. لالا جان مونده نباشیم. سلامت باشید. ساعت شما خوبه؟ شکر الحمدلله. زنده باشیم. این پاکا شما چی رقم بده توضیح بدین؟ این پاکا به ایران بودم از ساختمان افتاد. از ساختمان افتاد. بله. چند طبق بود؟ 4 طبق. از 4 طبق. بله. خب پا شما از کدوم قسمت قطعه؟ پاهم از رون بالا. پا بیلا؟ از اینجا فلجم. کمرم شکست.
واقعا سخت بینندای عزیز. خدای پاک به اینا کمک کنه، به زیت شخصا. بینندای عزیز به از مسکینا کمک کنه که با آخرت و حضرت خدای پاک به شما کمک کنه. همینا خدا واسه 5000 افغانی به هر خانه برادر کمک کردم، نصرالله جان بلوچ از کشور آمریکا. همینا خدا واسه دیگه توفی ناچیزیه. تشکر از شما برادرم. بلکم دیگه برادرام کمک کنن که باز ان شاء الله به می خونه بیارم. خداوند خیر بدون مثلا ان شاء الله خیر آخرت از راه خدا بزوده. سلامت باشین، بخیر باشین برادرم. تشکر ممنون. خداحافظ.